استاد لایق شیرعلی و جوانی. بروی رهگلی پژمرده دیدم، لگد مال است و می نالد نهانی. زمان زیبی کاکل بودم اکنون، جوانی وا جوانی وا جوانی. بدیدم نامپر از بالی کبوتر، به دست مادرم با بیزبانی. بروی نان زده هر بار می گفت جوانی وا جوانی وا جوانی. درختی پیری بیشاخی قدیر ره، شنیدم با زبانی نوحخانه. با هر یک رهگذر می گفت جوانی وا جوانی وا جوانی. جوانی گرچه در هر کار خیری به مثل پند سعدی جاویدانی، ولی آن کیست که هرگه نگوید جوانی وا جوانی وا جوانی.